چطورید؟ خوش اومدید به ویدیوی کمپینگ دیگه. امروز قراره که با آرمان با کلی تجهیزات بریم براتون توی سوئد توی یکی از جنگل‌های دورافتاده اینجا براتون کمپ کنیم. تجهیزات ما نسبت به چالش انسان در مقابل طبیعت خیلی بیشتره، ولی چالش انسان در مقابل طبیعت توی تابستون انجام شد، ولی الان زمستونه، هوا -2 درجه است. کیسه خوابای معمولی طبق گفته فروشنده تا دمای -0 هم جواب میدن، ولی اینا چینی ان، یعنی جنسشون زیاد خوب نیست. می‌خوایم تست کنیم ببینیم که جواب میدن یا نه. دقیقاً جلومون هم یه دونه دریاچه خیلی خوشگله و این سمت راست هم یه رودخونه است و مسیرش هم شما خودتون ببینید اصلاً مسیر خوبی نیست و خیلی ناهمواری داره. بارون هم داره میاد ولی شدید نیست. دیشب هم بارون شدید اومده بوده. تمام چوبای اینجا خیسه، زمینش خیسه و واقعا اصلا شرایط خوبی نیست، یعنی اصلا آسون نیست این چالشه. این مسیری رو که ما الان داریم میایم فکر کنم مسیر آب بوده، قشنگ معلومه. آرمان اولین مشکلی که الان داریم میدین چیه؟ خود دیدی نه؟ آره. این جلو مردابه، کاملا زمیناش هم خیسه و این بده. ببین من جلو میرم، حواست باشه. خب اوکی، اینجا خشکه، اینجا دوباره مردابه. خدا رو شکر اینجا زمینش خیلی بهتره ولی همچنان خیسه. الان تنها کاری که باید بکنیم اینه که یه جا برای کمپ کردن انتخاب کنیم. مهران من میگم بریم اونور، بریم سمت چپمون. منم همین نظر رو دارم. اینجا دریاچه‌هاشون جزر و مد ندارن و لب دریاچه هم میتونیم بمونیم. وای چشمه، البته آبش تمیز نیست، آبش نمیشه خورد. ببین اگه خیس بشیم تمامه، چالش کنسله، چون که دمای هوا -2 درجه است و شبام حتی به -3-4 درجه میرسه. اگه خیس بشیم دیگه تمام. پشت سر من رامیا، یواش را بیا که این درختو نخوره تو چشت. یه بوی میاد، قبول داری؟ بوی طبیعت. آره بوی چوب مثلا پوسیده و اینجور چیزا میاد. مهران اونو میبینی؟ این چیه اونجا؟ جاروبرقیه؟ نمیدونم، شبیه تایره. فکر کنم همینجا بتونیم بمونیم. من که میگم اوکی، ولی بیایید چک بکنیم. فکر نکنم آپشن زیادی داشته باشیم. این بالا رو ببین، یه دونه طناب اینجا آویزونه. طناب بزرگ هم هست. طرف اونجا چیکار میتونسته بکنه با این طناب؟ نمیدونم، شاید به خاطر چیزی رو بسته. خواب بازی تو نمیشه گرفت. خواب بازی نه بابا بازی اونم توی شیب اینجوری حال میده تا بازی تو شیب. عجیبه. ساحلش هم خیلی خروشانه. حاجی عجب موجی داره میاد. هوا بسی سرد است و خروشان. بچه این دریاچه‌ای که اینجا می‌بینید جزء 5مین دریاچه بزرگ سوئده و خبر خوب اینه که لب این دریاچه بدون مجوز قشنگ میتونید ماهیگیری کنید. آثار یک انسان. دقیقاً واسه من بهت نشون بدم. اما مثل اینکه اینجا آدم بوده کمپ هم کردن و پوست درخت هم به خاطر این کندن که آتیش درست کنن. این درخت‌ها پوستشون خیلی مناسبه برای آتیش درست کردن، ولی اگر میخوای پوستشو بکنی نباید بیشتر از 20 سانت در 20 سانت بکنی. اگه بیشتر باشه مثل این یه تیکه درخت میتونه آسیب ببینه، ولی اگه در حد مثلا 20 سانت در 20 سانت مثل اینجا باشه ببری مشکلی نداره. و این یارو این بالا رو درست انجام داده ولی این پایینو نمیدونم گند زده. حوصله‌اش نکشیده دیگه اونجا نکنه. آقا بعد از 10 دقیقه ما با آرمان داشتیم صحبت می‌کردیم که کجا رو بکنیم پناهگاه. اینجا هم یه آپشن خیلی مناسبه، یه ذره شیب داره ولی میشه اوکیش کرد. و یه چوب هم تو را دیدیم که اینجوری افتاده بود، البته اینجا پر از چوبه. اینم همراه خودمون فعلا میبریم برای همچنان می‌بینیم چوب اونجا هست، زیاد هست. ببین آپشن دوم اینم ایده آرمان بود، این بود که این وسط بخوابیم چون زمینش تقریبا صافه، ولی بعدیش اینه که پر از شاخه برگه، بعد شاخه برگا رو بشونیم و اون وسط یه پناهگاه بسازیم. ولی ایده من اینه که لب آب بخوابیم. برو بریم پس پایین. ببین از لحاظ علمی اگه قرار بود چند روز اینجا بمونیم ایده خوبی نبود، چون که این مسیری که ما اینجا مسیر رودخونه است، یعنی وقتی که طوفان میاد چه میدونم بارون شدید میاد پر از آب میشه، یعنی پناهگاهمون رو قشنگ آب میبره، چون همش یه شبه نهایتش پناهگاهمون آب برسه تا صبح بیدار میشیم، صبح میریم خونه دیگه. یه شبه. چی؟ یه چیزی دیدم عجیب بود. اگه ایدم درست باشه جای خیلی بدی اومدیم برای کمپ. امیدوارم که این چیزی که دیدم اونی نباشه که من فکرشو میکردم که بله همونه. یه چیز بهت نشون بدم شاید باورت نشه، ولی این جلو میدونی اینا چی ان؟ جنگ جهانی دوم. ولی این از این دباست که برای آتش و اینا چیزه، چون اینجا خیلی میان کمپ میکنن. تو اگه بخوای بری کمپ کنی دبه 100 لیتری اینجوری همراهت میبری؟ آره این دبایی که بزرگا توش آتش درست میکنن به احتمال خیلی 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 زیاد اینا مال جنگ جهانی دومن، توی جزیره پاناما و توی خیلی از کشورهای دیگه هم از اینا پیدا میشه. اینا توشون مهمات بوده مال جنگ جهانی دوم. خودتون ببینید اینا مثلا یه دبه خیلی بزرگ بوده که توی این مدت کاملا پوسیده از بین رفته. این چیه؟ شبیه شوفاژ میمونه، لوله شوفاژ. این چیه؟ این مال سقفه که. وای حواست باشه واسه مینی چیزی نه در نیاد. این چیه؟ دقیقاً مال مینه. مال مینه این. آقا اینم ما اینجا پیدا کردیم. ببین از این چیزای که باش سقف عایق میکنم هم هست. به علاوه این
بچه من پیشنهاد میدم که اینجا رو انتخاب بکنیم، چون هم نزدیک آبیم، اون قسمت هم یکم مشکوک میزه چون فلز ملز زیاد بود. اینجا هم درخت بالا سرمون رو قشنگ میتونیم عایقش کنیم. اصلا اون اول من چشمام چشای عقابه. دماغت هم خیلی شبیه عقابه. نه دماغم شبیه لوله تانکه. دیگه همینجا رو اوکی کنیم. همینجا رو اوکی می‌کنیم. من پناهگاه رو میسازم، تو میتونی چا درست کنی برای آتیش. اوکی بعدش بریم برای ماهیگیری. آقا اینم ما همینجا پیدا کردیم، نمیدونم این چیه. فکر کنم مال دستگاه چمنزنی چیزی باشه. باورتون نمیشه چی پیدا کردم. آخه این چیه؟ دقیقاً همین پایین بود. می‌خواستم این چوبه رو بردارم. بعد یهو دیدمش. مال اون چرخه است. من الان داشتم یه چوب هفتی درست می‌کردم. حتی یه دونه‌ش هم آماده کردم. اینجوری که یه دونه اینجوری بیاد، یه دونه از این ور به هم ببندم و یه حالت هفتی مانند درست بشه که اینو پیدا کردم. چوبو می‌ذاریم روش تا اون بالا. تقریبا یه ساعت دیگه هوا تاریک میشه و آرمان مشغول درست کردن جا برای آتیشه. من این بالا رو کاملا بستم، چوبو صاف کردم که اگه شاخه چیزی داشته باشه چادر رو پاره نکنه و الان این کفو باید قشنگ صاف کنم و به قول معروف جارو بزنم که بعد بتونیم پناهگاه رو بسازیم، موکت رو پهن کنیم و کیسه خوابا رو بذاریم این پایین. یه آپدیت جدید، هوا دیگه واقعا داره تاریک میشه. این پناهگاه رو ما تقریبا توی 1 ساعت و نیم ساختیم. دلیل طول کشیدنش هم این بود که چند بار باد شدید اومد نمیذاش ما اینو ببندیم، ولی در کل خیلی بلند ما اینو درست کردیم. میدونم در اصل باید اون گوشه پشت به هم چسبون که باد از اون ور نیاد داخل، ولی خب ما این کار انجام ندیم. ما ترجیح دادیم یه پناهگاه خیلی بزرگ باشه که خیلی راحت اگه بارون هم زد بتونیم اینجا مثلا برای خودمون دراز بکشیم و اینجا برای خودمون آتیش روشن کنیم و یه ذره لذت ببریم. یعنی بیشتر به بزرگی پناهگاه دقت کردیم و یه جوری ساختیمش که تا فردا صبح بتونیم توش دوام بیاریم. بچا توی سوئد هوا خیلی زود تاریک میشه. واقعا آدم اینجا زندگی میکنه تو زمستون در این سرویس. به یه آپدیت جدید بعد از تقریبا 1 ساعت آرمان بالاخره تونست آتیشو به پا کنه. آرمان چقدر سخت بود. خیلی آسون بود. این سری واقعا خیلی آسون بود. ببینم این چیه؟ این مواد آتش‌زا نمیدونم حالت اتانول ماننده. آره. بعد اینو که میریزی رو آتیش مثل نفت میمونه. بذار یه ذره تست بکن ببینم چه جوریه. وای چقدر خفنه. بچا ما توی یکی از ویدیوهای دیگه سعی کردیم توی ماشین کم کنیم و فقط با یه فندک و کارتون آتیش روشن کنیم که نشد، چون که اینجا دماش -2 درجه است. همه چوبا یخ زدن و همه چوبا بلا استثنا خیسن و اصلا با فندک و چه میدونم بدون کمک خیلی سخت آتیش بخواید روشن کنید. و این ویدیو چون که ویدیوی بخا نیست بلکه ویدیوی کمپینگه، ما تصمیم گرفتیم از این وسیله استفاده کنیم و به غیر از اون ما حتی چند تا هیزم خشکم آوردیم که تونستیم با کمک اتانول نفت چیه با کمک اون و این هیزم خشک آتیش رو روشن کنیم که زیاد بهمون سخت نگذره. و اینم از پناهگاهمون. به آقا ما تشک هم انداختیم. تشک بچا زیرش یه جورایی عایقه و خیلی خوبه. علاوه 2 تا کیسه خوابمون که اینجاست و اینم از پناهگاهمون. ببین شام امشبمون میدونی آرمان چیه؟ ما ماهیگیری که وقت نکردیم بکنیم. من یه دونه از اینا آوردم اسمش هومس نمیدونم چیه. 4 تا تیکه نون علاوه یه بسته کالباس، یه بسته ترمایی و چند تا سیب زمینی که میتونیم بندازیم تو آتیش. من خیلی وقت سیب زمینی آتیشی نخوردم. خیلی حال میده. خیلی حال میده. واسه بچه‌ها خیلیاتون شاید الان بگید که ما خیلی سوسولیم، ولی نه اینجوری نیست، بلکه ما خیلی حواسمون هست و یه بسته ست کمک‌های اولیه هم داریم، دقیقاً همون ستی که توی چالش انسان در خال طبیعت داشتیم. دلیلش هم اینه که ما از شهر خیلی دوریم. اگه اتفاقی چیزی بیفته مثلا از اینجا تا ماشینمون تقریبا 1 کیلومتر بعد پیاده روی کنیم و خیلی نسبت به همه چیز دوریم. دو دیدی آقا یه اتفاق افتاد توی طبیعت، مثلا شارگتون رو زدید، اون وقت با کاپشن نمیتونید جلو خونریزی رو بگیرید. همیشه حواستون باشه. الان چرا آتیشه داریم از سمت من؟ پول قراره گیرم بیاد نه؟ میگن آتیش دود هر وقت بیاد سمت هر میاد سمتم میام اون ور برو سمت. بابا نمیخوام. پول نمیخوام. من میخوام. بیا جای من وایسا. بیا اینجا وایسا من دارم اونجا. آقا به خدا من هر سری میرم کنار آتیش وای میسم اینجوری میشه. ای بابا انگار آرمان بود اومد از سمت آرمان. نه اومد سمت من. بابا من پول نمیخوام آجی بکش بیرون آتیش. آخش آقا من خیلی دلتنگ سفر اینجوری شده بودم. بری تو دل طبیعت بشینی پای آتیش، نه باز اومد سمت من این آتیشه. بچا دلتنگ سفر شده بودم ولی دلتنگ آتیش نشده بودم. این حرفمو پس میگیره. بابا این دوباره اومد سمت من. آخ دوربین سوخت لنزش فکر کنم. آقا من نخواستم این آتیشو. این کی بود این آتیشو کشف کرد؟ من دهن تو What's the worst case scenario? Plan out in your head how it's all gonna go. So you think you got it covered, but there's always something new that you discover you've not. آقا اینجوری که معلومه این آتیش خاموش بشو نیست، شعله‌اش زیاد و زیادتر میشه. اصلا نمیشه کنارش نشست. آرمان من خیلی گشنمه، تو چی؟ اولی چای من میگم بزنیم که معده رو بشوره بعد بخوریم. میتونیم هم چایی با غذا بزنیم قشنگ. اونم میشه. با هم. برای چای هم بچه‌ها ما کتری آوردیم. یعنی کتری چیه؟ ظرف فلزی. دقیقاً اصلا اون ظرفایی که تیم زرد همراهشون برده بودن. ترمایی هم میتونیم توش گرم کنیم، ولی به نظرم نیازی نیست. مثلا من خودم سردم دوست دارم. آبم برداریم. بیا ما. یه ذره بریز. بس.
الان حواسم نباشه توش بنزین بریزم. آقا آبمونم جوش اومد. تو این تایم من و آرمان اینو ساختیم که اگه مثلا سری بعد خواستیم آب جوش بیاریم بتونیم مثلا قشنگ از این بالا آویزونش کنیم و این چوبا هم یه جورایی خشک بشن تا آخر سر اینا بتونیم بریزیم توی آتیش. آقا منم برم بساط چای رو آماده کنم و سیب زمینی هم آتیشش مناسبه میتونیم بریزیم داخل. خب آقا اینم از چای امشب ما، یعنی چای نیست بهش میگن چای لاته، یه چیزی بین چای و قهوه است ولی خیلی خوشمزه است. ایول کافیه یس. آقا نوشیدنی آرمانم ای بابا بذارید من دوربینو بذارم کنار. اینجوری نمیشه آدم هم فیلم بخواد بگیره هم بخواد یه کاری رو انجام بده، ولی خب شغل من همینه دیگه، یعنی مجبورم باش کنار بیام. اینم از چای امشبمون. ولی خب همه چیز که چای نیست، زندگی باید لاکچری باشه. فقط از زندگیتون لذت ببرید. بنداز آرمان بنداز سیب زمینی‌ها رو، همه رو بنداز داخل. فکر پول و مادیات نباشید بچه‌ها، تا جایی که میتونید از زندگیتون لذت ببرید. شبیه تخم اژدها میمونه اون داخل. الان میخوام یه ذره هیزم بریزم روش. آره که قشنگ بپزه. و تو این تایم هم بریم چایمون رو بزنیم و اون کالباس بزنیم. لب ساحل بودم داشتم پیاده روی میکردم، ببین چی پیدا کردم. بچه قربانه حاجی این فکر کنم مریضه نه فقط خوابیده. این لاک پشته، بهش میاد لاک پشت باشه. چقدر تنبله. یاد خودم افتادم نصف شب من همینجوری بلند میشم میرم تو یخچال آب بخورم. الان میخواد بپره، نگاه کن با سینه میخوره زمین به خدا. نگاه کن داره شنا میکنه، فکر کنه آب اینجا. بابا این اسکول یه چیزش هست. ولش کن. آقا من الان داشتم اینجا رو میبینم، ببینید با این چراغ قوه نگاه کن. بچه الان ساعت 5:30 عصره و دمای هوا تقریبا 0 درجه است، ولی نصف شب به -2 هم میرسه و قراره که تا صبح بارون بیاد. دهنمون سرویسه. دوستان عزیز تقریبا 2 ساعت گذشته، ما نشستیم پای این آتیش، جاتون خالی، کلی با هم صحبت کردیم. الان یه چای دیگه آرمان داره زحمتشو میکشه بذاره و دستکش سمت راست منم کاملا خیسه. دلیلش هم اینه که تو این تایمی که ما ویدیو نگرفتیم یه باد خیلی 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 شدید اومد در حدی که سمت راست چادرمون رو خراب کرد و منم رفتم دوباره چوب آوردم. ببینید سمت راست چادر یه دونه گذاشتم دقیقاً اینجا که میشه ستون چادر، یه دونم اینجا سمت چپ و کلی چوبم این برای چادر گذاشتم. درسته که ما این چادر رو با میخ سفت کردیم ولی بازم این میخا امکانش هست که با یه باد در بیان، ولی الان دیگه هیچ اتفاقی نمیفته. این بستینم چون که سنگینه گذاشتیم اینجا. الان تقریبا ساعت 8-9 شبه. یه چایی بزنیم و بعدش بریم لالا. نظرت چیه؟ آره خسته هم شدیم. آره دلیلش هم اینه که این صندلیای کمپینگی که ما اینجا داریم جا نداره که کمرتو بتونی تکه بدی و هر چقدرم که بشینی بعد یه مدت کمرتون خیلی خسته میشه. دقت کردی 2-3 بار صدا گوزن و اینا اومد. یه بار صدای گرگ اومد، صدای گوزن هم میاد. آره نمیشد تشخیص بدی گرگه، ولی صدای کاملا نه یه بار گرگ بود، من کاملا شنیدم. تو این منطقه گرگ هست ولی من از گرگ نمیترسم، مثل خطرناک نیستم. اومدن جرشون میدیم. مرارم کی تو کیسه خواب دشمنان ببینن. چاقو هم بغلم هست اینا ببینن دشمنان. ما بعد بلند شیم چای بخوریم. خب بذار کنارت فعلا 5 دقیقه 10 دقیقه بمونه بعد ببین این نیم ساعت طول میکشه تا سرد بشه. چه سرمایی. خیلی وقت بود من اینجوری میکردم بخار نمیزد بیرون. هر وقت مصدوم شدی مثلا پاهات قطع شد یا اتفاقی افتاد پاشو این بالا سر جعبه‌های کمک‌های اولیه است. اینجا دیگه خدا رو شکر که امتیاز کم نمیشه. نه دیگه اینجا کم نمیشه. اگه هوا خیلی سرد بشه فکر کنم باید کشیکی بخوابیم، یکی آتیش روشن کنه یکی بخوابه. آخه یکی باید بره بشینه اونجا پا آتیش. آره دیگه فایده نداره. اگه هوا سرد بشه ولی الان فکر کنم بتونی بخوابی. آره من کاپشنم که خیس بود در بردم مثلا ننداختم همینجوری ولی کیسه خوابه خوبه. جان آقا پرچمو ببینید، من عاشق این کوله پشتی ام. آقا درود بر هر چی ایرانیه. یارو توی دانمارک توی بازداشتگاه اومد بود پیشم میگه این چیه، بعد یه ساعت بهش توضیح دادم پرچم ایرانه. بعد گفت پرچم ایران که یه جوری دیگه است. گفتم آره ولی اون پرچم ایران اصلی نیست، اون این آخوندا چسبوندن بهش. گفتم پرچم ایران اینه. آقا ما بریم بخوابیم. اگه اتفاقی نیفتاد که فردا صبح همدیگه رو می‌بینیم، اگر هم اتفاقی افتاد که سر اون اتفاق همدیگه رو می‌بینیم دیگه. شبتون بخیر. بچه الان نصف شبه، یخ زدیم، یخ کمر به کمر هم خوابیدیم ولی خیلی سرده. آرمان اگه زیاد سردته میتونیم بیواب کنیم، میتونیم بریم. خب پاهاتو بیار داخل کیسه خواب که یخ نزنه، بیارش پایین. الان یه سوال انگیزه از این چالش‌هایی که می‌ذاریش تجربه جدید. من تجربه نخوام بکنم نه واقعا دلیلشو بگم اسکلم. الان من واقعا با این شرایطم باید برم تو دبی تو هتل 5 ستاره زندگی کنم، 2 تا دافولی هم بذارم کنارم، بشینم برای خودم ریاکت برم. چقدر خفن میشه. این کیسه خوابه فروشنده میگفت تا منفی چند درجه‌ام جواب آرمان، یعنی من
تو سازنده این کیسه خواب واقعا این کیسه خوابه به درد آشغال میخوره. این فردا اینو باید بسازیم. صبحتون بخیر. من همین الان رفتم دستشویی. آرمانم هنوز خوابه. اوه آرمان میخوای بخوابی یا میخوای پاشی؟ جام گرم شده تازه. گرم شده گرم شده. بچه‌ها ما نصف شب یخ زدیم ولی خب کمر به کمر خوابیدیم. اینجوری بود که تونستیم از پسش بر بیایم ولی کیسه خوابمون خیسه. ببین دیشب یه صدای میومد که گفتی این صدا چی میتونه باشه؟ پای دوربین افتاده. به به صبح شده و آرمان مشغول درست کردن آتیشه. آقا اگه این مایه نبود واقعا خیلی کارمون سخت میشه. روش سوئدی نوشته واسه همین بچه‌ها ما نمیدونیم چیه ولی فکر کنم نفت مارک تیجون هست. حرارت گرمی داره میاد. چقدر خفن آتش. اینم از پناهگاه ما بعد از یک شب. دیشب چنان موجی می اومد که من فکر کردم اومدم لب اقیانوس اطلس شمالی. ولی آرامش امروز رو ببینید. دریاچه اینجا اصلا صافه و باد زیادی هم نمیاد. خیلی خفنه. وقتی میگم طبیعت اینجا بکره و زیاد انسانا به این طبیعت دست نزدن منظورم ما الان فکر کنم متوجه بشید. من الان از اون قسمت پیاده روی کردم اومدم به این ساحل و اینجا رو ببینید. این درخت‌ها از بس قدیمن که همشون افتادن توی آب و جلوی مسیر آدمو میگیرن. این آدم اگه بخواد این سالو ادامه بده باید از توی دریاچه بره. ولی خب همه جا آثار انسان پیدا میشه. مثلا یه تیکه پلاستیک من اینجا پیدا کردم اینم فکر کنم از توی دریاچه چه میدونم موجی چیزی وردتش این سمت. و اینجوری که معلومه آب این دریاچه حتی به اینجاها میرسه. ببینید قشنگ جاش معلومه. و وقتی که آدم کنار دریاچه رودخونه میخواد کمپ یا بخا کنه خیلی باید به این مورد توجه کنه. حالا یه شب که چیزی نیست ولی آدم بخواد چند روز چند هفته بمونه خیلی نکته مهمیه. You got me like in a box. I adore everything you touch. Say, do you believe that we were meant to be? My body craves identity. Green mango peach, what a tease. Calling me like the rainbow. آخه من همین الان می‌خواستم ماهیگیری کنم. آرمان تو گشنته؟ نه خودش اینجا 3 تا سیب زمینی هم تازه مونده از دیشب. آره از دیشب مونده. منم گشنم نیست و نمیدونم الان طرفای ساعت 12:01 ظهر 2 ساعت دیگه هم دوباره هوا تاریک میشه. از اونجایی که ما گشنمون نیست و اگه ماهیگیری هم بکنم ماهی رو بعد بنازم توی آب و از یه طرف شانسمون برای ماهیگیری هم خیلی کمه چون من تجربه خیلی کمی دارم. واسه همین گفتم بهتره که ماهیایی که اینجا هستن رو در آرامش بذاریم توی این طبیعت کاری به کارشون نداشته باشیم و شاید یه وقتی دیگه توی ویدیو دیگه بیایم سر وقتشون. You couldn't see it coming. You might have thought it, but you couldn't change it. خب آقا بریم برای آخرین چاییمون توی طبیعت. ببین چه صحنه قشنگه. بعد بچه‌ها که ما نخای چای دیشام انداختیم توی آتیش یه وقت نره توی جنگل و چه میدونم آشغال بشه. ولی چه صحنه باحالیه. ببین چقدر اینا زغال شده چقدر خفنه. بعد کتری اون گوشه است. ای سیب زمینی هم زیره استاد. ای جونم بچه‌ها 3 تا سیب زمینی هم این زیره کجاست؟ داشتیم تنوری. من ندیدم اینا رو. آها دیدمشون فکر کنم الان معلوم بشه. هنوز نپخته. یه ذره دیگه داره. بعد یه نکته که من پی بردم اینه که آب روی این آتیش خیلی زودتر از چه میدونم کتری برقی جوش میاد. خیلی حرارتش زیاده. چون در عرض چند دقیقه سریع جوش میاد. Open up the heavens. Come rain down your presence. چه بود از ویدیو امروز. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. اگه لایک های این ویدیو رو توی یک ماه به 10,000 تا برسونید ما تو هوای سرد برفی هم براتون کمپ میکنیم. عشق منید عشق بگیرید و تا یه ویدیو دیگه بای بای.